جیونگ استعداد فوق‌العاده بوکسه. الان 16 سالشه. بعد از تمرین داره برمیگرده خونه تا کنار خواهر و مادرش یه جشن تولد نقلی بگیره. میرسه خونه صداشون میکنه ولی کسی جواب نمیده. چراغا خاموشه و انگار کسی نیست. تا اینکه جیونگ جنازه خواهرش رو کف اتاق میبینه. جیونگ تا میره بالای سر جنازه خواهرش یه نفر از پشت سر خفتش میکنه. اونم سریوسه یارو رو میکوبه به میز و میکشتش. جیونگ همون شب بازداشت میشه به جرم به قتل رسوندن 3 نفر دزدی که اومده بودن خونش. خبرش مثل بمب همه جا ترکیده. هنوز دادگاهی برگزار نشده و حکمی هم داده نشده. نظر اکثریت اینه که جیونگ از خودش و خانواده‌اش می‌خواسته دفاع کنه، اما کشتن 3 نفر هم چیزی نیست که بشه راحت ازش گذشت. میریم سراغ کاراکتر بعدی، سوبین، یه دانش آموز درسخون سربزیر که البته این سربزیر بودنش باعث شده توی دوره راهنمایی همیشه مورد آزار و اذیت باشه. یه روز صبح یه دانش آموز جدید اضافه میشه به کلاس. اسم طرف تونیه و متاسفانه سوبین خیلی خوب میشناستش. تونی هم بوکسوره، قهرمان سطح کشور هم شده. یکی از همونایی که کارش عذاب دادن سوبین بوده. همین حیوان یعنی تونیه. به محض اینکه معاون از کلاس میره بیرون، تونی کله میکنه بالا سر بچه‌ها. تو از همون روز اول زهر چشم بگیره و به همه بگه رئیس از این به بعد کیه. جدا از سوبین که گذشته و عذاباش خیلی خوب یادشه، تونی هم سوبینو یادش میاد. میره بالا سر سوبین تا اذیتش کنه. یکی از بچهای کلاس بلند میشه تا از سوبین دفاع بکنه، ولی تونی دختر و پسر براش فرقی نداره، همه رو چکش میکنه. تونی میخواد چک بزنه تو گوش دختره که سوبین بلند میشه و سعی میکنه جلوشو بگیره. تونی هم حال میکنه با این جسارتش، واسه همین شروع میکنه شدیدتر کتک زدنش. سوبین عصبانی و کتک خورده یه خودکار برمی‌داره تا از خودش دفاع کنه. تونی میگه چه غلطا دوزاری، قبلا از این جرأتو نداشتی، الانش هم نداری، بیا بزن بیا اصلا بزن تو چشم، بلدش نیستی. ولی سوبین میکنه این کارو. سوبین دستگیر و دادگاهی میشه، با اینکه بچه‌ها شهادت دادن که تونی میخواسته اذیتش بکنه و کاری که سوبین کرده دفاع از خوده، ولی بازم به جرم اقدام به قتل منتقل میشه به زندان نوجوانان یا همون کانون بازپروری. از الان سوبین قراره 2 سال از عمرش رو توی زندان بگذرونه. اگه تا اینجا ویدیو رو حال کردی حتما سابسکرایب کن و ویدیو رو هم لایک کن. مرسی. همه سوار اتوبوس میشن تا برن سمت زندان. سوبین بدون اینکه بدونه و بشناستش میشینه کنار جیون. کشتن 3 نفر آدم، اونم با دست خالی، باعث شده از همین اول هم ازش وحشت داشته باشن. توی صف تحویل وسایل سوبین یه رفیق پیدا میکنه به اسم مین بهش میگه اینجا اگه دوستای بیشتری داشته باشی راحت‌تر بهت میگذره. مین و سوبین رو تقسیم میکنن توی یکی از اتاقا. بچهای قدیمی‌تر شرایط زندان رو بهشون میگن. 3 تا قلدر و گندلات داره زندان، جون، آکیو و هان. جون قوی‌تر از 2 تای دیگه است، منطقی‌تر هم هست، یعنی دنبال آزار و اذیت و دعوا درست کردن نیست. تلاش جونم این بوده که جلوی قلدرای دیگه یعنی آکیو و هانو بگیره. واسه همینم اونو علیهش توطئه کردن و الان جون توی انفرادیه. همینم یعنی زندان الان هرج و مرجه. آکیو و هان شرایطو وحشتناک کردن. یه نفر نیومده توجه همه رو به خودش جلب کرده. آکیو و هان هم از این تازه وارد میترسن، یعنی جیون. آکیو و هان 2 تا تیم شدن و توی حیاط زندان دارن فوتبال بازی میکنن. یکی از زندانی‌ها رو آکیو میزنه و صاف میکنه. هان واسه اینکه یه یار تعویض کنه یه نگاه به اطراف میندازه و به سوبین میگه تو تازه وارد یا اینور. سوبین کوه استرس فقط وایساده وسط زمین، میترسه یه کاری بکنه که براش گرون تموم بشه. هان میاد کنارشو میگه اگه مثل آدم بازی نکنی از همون چیزی که میترسی سرت میاد، پس تکون بخور. وسط زمین بین آکیو و هان دعوا میشه. توپ ول میاد جلوی پای سوبین، میاد توپو شوت کنه، میزنه توپ پای آکیو رو شوت میکنه. این کاری نیست که تاوان نداشته باشه. بچهای آکیو سوبین رو خف کردن و دارن به خودشون میکشنش. سوبین وحشت زده التماس میکنه ولی بیفایده است. توی راهرو جیونگو میبینن، یه جوری که انگار ما با هم رفیقیم سوبین رو دوره میکنن تا جیونگ هم بهشون گیر نده. سوبین میدونه که جیونگ چه قدرتی داره. توی یه لحظه فرار میکنه و میدوه میره سمتش. میفته به التماس کردن که جیونگ نجاتش بده. آکیو میگه این چیزا به تو ربطی نداره، دخالت نکن وگرنه زارت. جیونگ یه هوک توفک و ناکاوت تمیز آکیو. توی زندان برای چه کلاس برگزار میشه. تمام تایم کلاس آکیو حواسش به سوبینه که کجا بشه گیرت بیارم و تمومت بکنم. بعد از کلاس یه نفر اومده ملاقات سوبین. ملاقاتی کسی نیست به جز تونی. تونی یه چشمش از دست داده. به خاطر درگیری با سوبین از مدرسه اخراج شده. به خاطر جراحت چشمش دیگه نمیتونه توی سطح حرفه‌ای بوکس بکنه. اولا زندگی تونی نابود شده. کیو مقصر میدونه؟ سوبینو. بهش میگه ببین زبون واسه، اگه فکر کردی اون تو واسه جهنمه سخت در اشتباهی. من تمام تایم خودم آماده میکنم واسه روزی که از این سگدونی بیای بیرون. اون موقع است که جهنم واقعی رو میارم جلوی چشت. کوچیکترین بلایی که میخوام سرت بیارم کشتنته. اوضاع خیلی خرابه. توی زندان آکیو میخواد کلهشو بکنه، اون بیرونم تونی منتظرشه. یه راه نجات وجود داره. جیونگ توی زندان هم هر روز داره تمرین میکنه تا آمادگیشو حفظ بکنه. سوبین میتونه بره پیش جیونگ و ازش بخواد تا بهش یاد بده چجوری از خودش محافظت کنه، چجوری تو سریخور و بدبخت نباشه. همین کارو هم میکنه. میره توی محوطه و ازش میخواد مربیش باشه، ولی جیونگ جدیش نمیگیره، اینجوری که برو بچه جون. ولی سوبین بیخیال نمیشه. هر روز
روز توی تایم تمرین جیونگ میاد و کنار زمین وای میسه. تغذیه‌اش هم میاره واسه جیونگ تا شاید راضی بشه. بعد از چند روز که جیونگ سماجت سوبینو میبینه میگه اوکی، ولی بعد خودتو بهم ثابت کنی. همین الان 100 دور زمین میدوی. اگه تونستی مربیت میشم. سوبین شروع میکنه به دویدن. قطعاً از پس 100 دور بر نمیاد، ولی هر وقت که نفس کم میاره و خسته میشه، همه خاطرهای مدرسه یادش میاد. همه بلاهایی که سرش آوردن، تحقیرایی که شده، توهینایی که شنیده، همه تصویر میشه توی ذهن سوبین نفسش بریده، حالش داره بد میشه، ولی هنوز میدوه. جیون که میبینه حالش داره بد میشه میخواد متوقفش کنه، اما سوبین ادامه میده تا جایی که کم آبی بدنش و فشاری که روشه داره کاری میکنه که سوبین قش بکنه. جیون خودش جلوشو میگیره. جیون میفهمه انگاری این پسر خیلی سختی کشیده که میخواد اینجوری از وضعیتش فرار بکنه. میره پیش رئیس زندان، ازش درخواست میکنه که سوبینو بفرستن توی سلولش. رئیس زندان جدا از اینکه طرفدار جیونگه، میدونه کاری که جیونگ انجام داده کاملا درسته. به همین خاطر به عنوان مجرم بهش نگاه نمیکنه. خیلی هم راحت قبول میکنه که سوبینو بفرستن توی سلولش. جیونگ اول یه تست میزنه ببینه اوضاع سوبین در چه لوله. اوضاع خیلی خرابه. این بشر خیلی کار داره تا پیشرفت بکنه. آکیو هنوز بابت کتکی که خورده عصبیه. داره نقشه میکشه تا هم حال جیونگو بگیره، هم سوبینی که الان تحت حمایتشه. جیونگ رحم نمیکنه. از همون اول شروع میکنه سخت تمرین دادن به سوبین. آمادگی بدنیشو میبره بالا، بهش بوکس یاد میده. سوبین هم به مرور زمان رشد میکنه و پیشرفت میکنه. جدا از این وقت گذروندن این دوتا با هم باعث میشه رفاقتی هم بینشون شکل بگیره. سوبین جیونگو مثل داداش بزرگتر خودش میدونه. تونی شده ولگرد خیابون، همینجوری واسه خودش وقت میگذرونه تا اینکه با دوتا محافظ بحثش میشه و دعوا میکنه. حالا این دوتا محافظ کیان؟ یه مافیای گردن کلوف. یارو تونیو میبینه و باهاش حال میکنه. میگه میخوام واسه من کار کنی، ولی تونی مثل اینکه خیلی راغب نیست. طرفم با یه مشت حق ناکاوتش میکنه. میگه ببین بچه جون، فکر نکن پخی هستی، واسه من کار کن تا هم پول کاسب بشی و هم پیشرفت بکنی. توی تایم نهار سوبین از بقیه میشنوه که قرار همین امروز فردا جیونگو منتقل بکنن. قرار منتقل بشه به یه زندان دیگه. اگه جیونگ بره سوبین دوباره جلوی آکیو بی‌دفاع میشه. سوبین به جیونگ میگه شنیدم از اینجا میخوای بری داداش، درسته؟ جیونگ هم میگه خب که چی، فکر کردی تا آخر عمر من پیشت میمونم؟ در ضمن به لولی رسیدی که روی پای خودت وایسی بچه جون، نیاز نیست از چیزی بترسی. بچهای آکیو دارن رفیق سوبین یعنی مینو اذیت میکنن. سوبین میره جلو تا ازش دفاع بکنه. یارو میگه به چه جرأت لفظ اومدی که زارت. سوبین اولین ضربه حق کاریشو میزنه. تا الان آکیو میخواست واسه خودش دهن سوبینو سرویس بکنه، اما الان دیگه بحث حیثیتی تر شده. فردا دو تا از زندانیا میان و به سوبین میگن توی کارگاه چوببری یه نفر هست که باهات کار داره. سوبین میره اونجا و با آکیو میگه بابت کاری که کردم ازت معذرت میخوام. آکیو میگه همین؟ خب الان قشنگی من بزنم صافت کنم عذرخواهی کنم؟ ها چطوره؟ مود سوبین عوض میشه. وقت مبارزه است. درسته سوبین خوب تمرین کرده اما آکیو زیادی خرس و گنده است. ولی سوبین هر بار که میخوره زمین دوباره بلند میشه. سر سخت و چقر. جوابم میده. بالاخره آکیو رو خاک میکنه، اما قبل از اینکه مشت آخر رو بزنه بهش جونگ میاد و جلوشو میگیره. دست سوبینو میگیره و با خودش میبرتش بیرون. تونی توی کارش خوب جا افتاده. بین گنگسترها و خلافکارام داره اسم و رسمی به هم میزنه. اینورم سوبین داره فن و فنونای بیشتری یاد میگیره و حرفه‌ای‌تر میشه. توی اسپارینگ سوبین گارد جونگو میشکنه و میره که یه مشت بزنه بهش. جونگ میگه ایول الان دیگه میتونی خیلی خوب از پس خودت بر بیای. ببین چی میگم، من امروز فرداست که منتقل بشم. ازت میخوام از قدرت درست استفاده کنی، نه مثل این احمقای کله خر. همونطور که گفتیم زندان 3 تا گولاخ داره. یکیشون جون بود که الان از انفرادی آزاد شده. هان از مبارزه سوبین با کیو خوشش اومده، میگه میخوام باهات مبارزه کنم. سوبینم میگه اوکیه، اما یه شرطی داره. اگه تونستم خاکت بکنم دیگه توی زندان واسه هیچ کس قلدری نمیکنی تا وقتی که آزاد بشی. جنگ و دعوا توی زندان کنسله. هانم به خیال اینکه راحت الحلقومی واسم داداش میگه قبوله. خبر دعوای سوبین آکیو از زندانی‌های آزاد شده رسیده به تونی. تونی اومده ملاقات با سوبین. بهش میگه شنیدم چیکار کردی. الان دیگه بیشتر از قبل منتظر اون روزی هم که بیای بیرون. میدونی فقط کتک زدن یه بچه سوسول اونقدر مزه نمیده بهم. الان نمیدونی چقدر میخوامت سوبین. روز دعوای سوبین و هان میرسه. هان خیلی طرفرزه، مدام با پاهاش ضربه میزنه. سوبین هم کارو میبره توی خاک و از پشت ساپیت میکنه. هانم مجبور میشه تسلیم بشه. همون موقع سربازا میان و هر جفتشون رو میبرن توی انفرادی. وضعیت زندان فرق کرده. قلدرا همه زدن گاراژ و با هم مهربون شدن. 2 سال حبس سوبین تموم شده. از زندان میاد بیرون. تونی هم سر حرفش بوده، اومده استقبال سوبینو سرویس کردنش. 2 نفری با هم درگیر میشن. یه دعوا لول دار. سوبین خوب مش میزنه اما خوبم مش میخوره. با سر کله خونی یاد فن آخر استاد میفته. جونگ بهش یاد داده چطوری مشت چرخشی بزنه. مشتی که وقتی برخورد بکنه به خاطر استکاک قطعاً میبره. میزنه و کارو در میاره. جونگ هنوز زندانه. پروندهش مشخص نشده. سوبینم به عنوان یه دوست میره و به استادش سر میزنه. این بود خلاصه فیلم شارک د بیگینینگ، تولید سال 2021 کشور کره جنوبی. فیلم باحالیه، دوستش دارم. هم اکشن قشنگی داره، هم کمدی جذابی داره، هم داستانی داره که کشش داره. در کل که فیلم خوبیه، اما پیام فیلم و هدف فیلم قشر نوجوانه. مثل اکثر
کارهای کی درامایی که تولید میشه. اگه بخوام نمره‌ای به این فیلم بدم، نمره من 7. باحاله. خیلی دوست دارم نمره و نظر شما رو هم توی کامنت ها بخونم و بدونم. الان که توی فاز دنیای مبارزه ایم، یه خورده از بوکس فاصله بگیریم بریم سمت MMA Mixed Martial Arts. یه مبارز زیرزمینی غیرقانونی توی رینگ انقدر حریفش رو کتک میزنه تا اینکه میمیره. حالا عذاب وجدان کاری که کرده داره بیچارهش میکنه. برای خلاص شدن از این عذاب وجدان میره روسیه و اونجا گرفتار مافیا میشه. این خلاصه فیلم بویکا، فیلمی که همین الان روی صفحه داره بهتون ساجست میشه. پیشنهاد میکنم حتما ببینیدش. اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید و کانال خودتون رو هم سابسکرایب کنید. از وقتی که گذاشتی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان دوست بهت. سم سینما خلاصه فیلم های الان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.